دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل کاظم ویلاگز شما را خوش آمدید میگم. اور امروز که است ما همدم در پیش حاجی اسحاق صاحب که مشهور انٹرنیشنل فوتبالر بود اور فرمایشی یک چند دوستا که از بار ملکا بودن اونا که است گفته مر که میسیج کردن که آقا صاحب گفت که حاجی اسحاق صاحب را انٹرویو کن اور داود صاحب را انٹرویو کن. داود صاحب خوی چند در کراچی هستن اور انشالله بسیار جلدی که ما کراچی مورم بسیار زودی اور انٹرویو زونارم برش مومنم دیگه. فعلا حاجی اسحاق صاحب کا دزمو است در 84 که است یک چیزا بود که ما شما را نشون بدم کونا فوٹو از ایگناره که آدم موگا که افسوس منا که یار وقت که است انتظار کس سنه منا دوستا اینی حاجی اسحاق صاحب جوانی ایشی اور اینی که است موجوده حاجی اسحاق صاحب اور وقت را مو گرفتم نمیتونی اور انتظار کس نمونه وقت پر کشیده موره اور موم یک تیما یک د پیک خوب بودی د عروج خوب بودی اور آلی که است موم کدی حاجی صاحب که است نه چیزا برابر استی د چیزی خو حساب کتاب که است وی بری شمایی دیگه. السلام علیکم حاجی صاحب. چه حال سر خوب هستین؟ خیریت بخیر اینجور هستین سر؟ ٹھیک ٹھاک این؟ شکر خدا. سر بسیار مهربانی شما که است ما تایم دادین اور فرمایش دوستان بود که شما که است ما گمنام هیرو از محسن شما چونکی اور او دوستای ما که در بار ملکا است میخوای شما بینگر نه دیگه کم درباره اینترنشنل کریئر خوب بگین سر که درباره خلاف اسکی شما بازی کردین در کجا بازی کردین اور میموری شما مطلب گلدن چیزا که است کدام است یادگار که است. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیار مهربانی شما. ما 1984 رفتیم تیم پاکستان در سعودی عرب. سعودی عرب اونجا رفتیم قدی اول میچای ما که سعودی عرب بود. قطر بازی کردیم، بحرین بود. آن کدازینا تیم بازی کردیم. مطلب میچای ما باید دیگه. آن میچای را باید دیگه. اور یادگار میچ شما سر خلاف کدام تیم که است نه؟ یادگار میچ ما بازی کردیم 1985 در خلاف ابی بنک. از ما از تیم بلوچستان بازی میکردم. از طرف از او کسی ما 2 گل کردم. 2 گل کردم. ها 2 ابی بنک. دیگه کریر شما در کجا که است نه سر از چیز جاب وغیره بطور یک کلاڑی شما رو آفر کو مطلب ما 1975 که ما چیلدرن بازی میکردیم. چیلدرن از او بعد हमारे बाद में कल टीम 1982-83 در تیم پلیس بازی کردم. بعد में कल تیم مارکرم بازی کردم. مظفر ما از طرف ابی بنک بود. ابی بنک هم بازون نشد دیگه. بعد کشتم کشتم رو اپلای کردم دیگه. اونجا تو خود خبر داد سفارش کوسه در ملک از ما که سنا به سفارش کار نمیشه. رشوت اور سفارش دو چیز لازم و ملزومه در ملک از ما. بالکل بعد از بعد نشد بعد ما دیگه بعد 1988 در ایجی آفیس اینجا جاب کردیم. چند در 3-4 ماه در پیایی مدام 87 پیایی. دیگه پیایی چرا لگدین سر؟ پیایی 3 ماه کانترکت بود دیگه. کانترکت بود. کانترکت بود 3 ماه کانترکت بود تو ختم شد دیگه. کدی پرفورمنس که اصلا چیزا بود وابسته بود کانترکت کی پرفورمنس شما خوب است خوب کانترکت رو پیش موری یا چی حساب شد که شما 3 ماه بعد گناه کردید؟ اون کانترکت بود دیگه 3 ماه بود 3 ماه کانترکت بود دیگه. او طرف پیایی نرسری مو بازی کرده فوتبال تیم. خدا بیامرز کپتن ایواز علی. نام ایواز بلوچ کوچ مو ماشاءالله او بود دیگه. خدا شکر بیامرز دیگه او بود کپتن احمد علی بود. نبودن ماشاءالله بسیار دیگه. یه بچه کلو مهنت هم کرد سزم کرد. لیزنا کلو دیگه بسیار مهنت کردن دیگه. دیگه کی مشهور فوتبالرها که شما سر بازی کرده در اون دور که است؟ اون دور مو بود سخاوت بود، سید طاهر آقا بود، ایدر بود، ایدر ملنگ بود دیگه. شبیر بود خدا بیامرز. شبیر از استرالیا که ملبورن خدا بیامرز شد. خدا اونر جنت نصیب کنه. بچه کلو بود. برات هم در استرالیا. برات بود، التاف بود. سیالو که میگه. او بود. صحیح. بچه ماشاءالله کلو بود دیگه. کلو بود. نمی مو که بود دوری کپتن احمد بودی بعد مشروط بودی اول کد مشروط بودی. بعد از او بعد رفت در تیم هزار کلب.
پیایی نرسری بازی کرده اینجا. آه. دیگه چطور محسوس میشه سر وقت که پر کشیده رفت؟ وقت پر کشیده رفت سر. وقت دیگه تیر شد. اگو ارمان خواهش دل شما سر که ما این کار نتونستم، کاش که وقت واپس باید ما او کار کنم. این طرح اگو چیز دل شما نمایه سر ده سوچ شما بسیار. سوچ شما ہے کہ کیا دیگه جوانی ہے دیگه او ټیم مطلب مو خوب فٹ بودی، خوب بازی مکدی، خوب چیزا بودی شد. پوره پاکستان 1988 مو رفته د ملتان فاینل بودی و از اونجا رفته د مو دوران د لایم بودی دوران فاینل چی بودی ها و 1985 هزار کلب د عثمانیه کپ د لاهور بودی فاینل د جکماباد بودی فاینل فاینل کلو بودی من یاد ما یه فلسفه دیگه جلاتم افسوس مشته که مو جوانی واپس باید مگر واپس باید لیکن نمایا اور دوستا کی از دنیا رفت اونا دیاد شما خمایه دیگه اصلا غریب شبیر بسیار دل مو چیزا کردی والله خوب پلیر بود، خوب انسان بود، بس وانا دیگه شانه دیگه چیزا شد نیه؟ آنه اور حیدر ام کسا نا گفت که طاهر آقا گفت که مرد پیایی کسا آفر شد فهمیدین لیکن نرفت طاهر آقا کسا نیه مو سفارش شما که سفارش و چیزا هستا دیگه آن پیایی الک مو متن 1985-86 کی بود در کیم فان بودیم مو کیم خوب بازی کردی ترای کردی نه صرف بلوچستان مو رفت اصلا بلوچستان رفت برای چیزا برای سلکشن پیایی نه تیم پاکستان در پشاور بود و از اونجا مو را نگرفت دیگه الان خوب فیت بودی چیزا بودی سر چیز نمیفهمین شما که فوتبالر خوب کسته یک من آذرا قوم کیسا خوب فوتبالر هسته اور بودن ठीक है ना قیوم پاپا وغیرہ دیگه ما خود زیاد صفدر بابول کونا کسته طاهر آقا ایگنا کسته اور در کراچی کسته بس دمینه مکرانی قوم بلوچ کسته اوگرام کسا خوب فوتبالر هسته نه خوب فوتبالر داشته دبی بینگ بود شفیناگان بود نوشاد هسته خوب پلیر आहे کلی ابھی بینگ نه بازی میکرد مکرانی خاص کرد خوب مکرانی کراچی کسا لیاری والا لیاری والا بسیار فوتبالر بسیار خوب بود فوتبال باکسینگ دی چیزا کسته اونا بسیار خوب ماشاءالله زور اونا نگاه تقریبا ختم پنجاب نه فوتبال رفته طرف پنجاب زیاده تا پنجاب سره پنجاب پسر دخل از ما قص پلیران نیه لیکن چونکی آرکس سفارش کسته نه سفارش زیاده چیز سفارش کسا پیش مایا نگاه فیدریشن تمام پیشم زنایه تمام پیش پنجاب دیگه تمام زنا تقریبا فوتبالر بدر میشه اینترنشنال تمام زنا نه از ملتان است ملتان خوب پلیر داره شرافت چونو مگشه بسیار خوب پلیر و تیم و کوچ میشه علی استر کلی بزو وابدای تیم است عارف آقا است خوب پلیر از ملتان میمود است میمود خوب پلیر بود از اینجا بس رضا است ولی رضا مگه بنای مگه شما ماشاءالله خوب پلیر است این تیم کل از رامونمویه دیگه سر علی شما سربونین فوتبال نه ماشاءالله علی ما کسا گالفر شدم گالف بازی من شما سن 2000 ما رفت گالف بازی کردم و 2004 در باولپور فاینل چی بردم دو دفعه 2010-12 آل پاکستان بولان اوپن بردم و 2023 کسا در کراچی سیکنड آمدم نیشنل آل پاکستان نیشنل امیچر دوسرو سیکنड آمدم تیم بلوچستان سیکنड آمدم مطلب علی کسا چیزه شما شوق شما نظر شما کت گاف است تیم پاسی شما کت گاف است نه گالف اون بچه من بازی نه گالفیم بسیار خوب سر بسیار خوش شدم سر بسیار خوب گواز دادین شما اور یقین چیز میشه که انشاءالله مردم کسته که شما را از یاد خبرده بود واپس کونا یادا تازه شده باشه در ذهنهای سگنا دیگه فالوورای مر چی میسیج میدین سر که دوستای شما باشه که شما رو منگرده ای چین کسته در ذریعه چینل از ما چی میسیج میدین سر بناره میسیج همیه که مطلب کنه دیگه کونا پلیره را باید که چیزایش گوش کنه اینطوریش گوش کو مو کونا پلیره شما که یوتیوبر که چیزایش میکنین اونا را باید
और प्लेयर कैसा नहीं है जी जी नालम कम गुमनाम प्लेयर आम मंदा अजुनाम इंटरव्यू भी करें शेर अजुनाम चीज़ा का नशेर उगनारम वापस जिंदा करे द दिमाग जिंदा शुना बिल्कुल बिल्कुल कोना यादा ताज़ा शुना नहीं है बिल्कुल शेर कम ज़्यादातर प्लेयर वो मतलब बार रफ्ता देगा जी जी बार रफ्ता मुना कम तो कम खुश मुशना कम कोना यादा ताज़ा बिसर मेहरबानी सर खुश बाशिन सर जोर बाशिन सलामत बाशिन सर एरमी तर फिट बाशिन फकर सर मितर सर सर मेहरबानी दोस्ता एक ना बुत आजी साहब दिखा उम्मीद मनूं की इंटरव्यू जिना ज़रूर खुश शुमंदा बाशा और यूट्यूब चैनल हमारा काज़िम व्लॉग्स लाइक सब्सक्राइब किन सपोर्ट किन बिरार खुरा और मरबुगिन की अस कुजा शुमो सेंड मुलिन द कुजा आस्तिन और इंटरव्यू स्क्रीन मज़ीद करूँ अमी तर शख्सियता बाशा कि हीरोइज्म बंदा बाशा निकला सर मेहरबानी थैंक यू